بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز میایم درس اکسل ما را شروع میکنیم. برنامه اکسل را باز میکنیم. از این قسمت، از این پلید امروز درس ما را شروع میکنیم. اینجا داریم جنرال، هر چی که نوشته کرده بتونیم نوشته بخوایم میکنیم. نمیگیم مشکل نداره. حالا به خاطر ما انتخاب کرده بودم دیگه نمبر رو انتخاب کرده بودم، فقط نمبر شد. جنرال هم میتونه نام باشه، هم میتونه هر چیز باشه. و بعد از جنرال داریم نمبر. فقط نمبر میتونیم دایر کنیم، بغیر از نمبر دیگه چیز نمیتونیم. مثلا اینجا میگیم نصرت نوشته میکنیم، مسیح نوشته میکنیم، مثلا آلمان چیز نگفت. اگه جه بیم به نمبر نوشته کنیم 10,000 اینا دوتا اشاری هم داد. بخوای اگه جر انتخاب داشته باشی، بخوای اشاریهاش زیاد کنی، بخوای اشاریهاش کمتر بکنی 10,000 اینا کدام مشکل را انجام نداد. اینجا اگه بخوایم حسابش کنه بر ما آسان تر میکنه، بر ما کامل میده. این فیصدی برش علامه فیصدی یا پرسنتیج میده. این علامه دلار ساین میده که مثلا دلار است، افغانی است، چی است. ما دلار انتخاب کردیم، اینه انگلیش، یونایتد استیتس، چاینیز، یورو، مشکل نداره. اکاونتینگ برای حسابداری استفاده می شود. حالا اکاونتینگ برای ما انتخاب است. بعد از او داریم شارت دیت، تاریخ کوتاه امروز برای ما نشان میده، البته که تاریخ ما درست باشه یا صحیح باشه. و بعد از این ما شما داریم کرنسی را خوب بیشتر کار کردیم که کرنسی واحد پول برای ما نشان میده. لانگ دیت برای ما میگه که چند می است، 1927 است، 2025 است یا 2025 است، 19 است، چقدر است. اینا برای ما کشیده، مشکل نداره. خب بعد از این ما شما داریم تایم، ساعت امیال را برای ما میکشه یا ساعت برای ما میکشه که چند بجه صبح است، چند بجه شب است. بعد از ما شما داریم پرسنتیج. اگر یک چیزی نوشته کنیم مثلا 10% فیصدش برای ما میکشه 10%. فریکشن داریم، فریکشن ساینتیفیک فریکشن هم کار میکنیم. مثلا اینجا میگیم 10 دوی قسمت پسیر انتخاب میکنیم. اینجا میگیم اینجا فریکشن میگیم برای ما یک دیف نه پاین میده انتخاب میکنیم. اینجا میگیم قسمت پرسنتیج فیصدیش برای ما کشید، میگیم نه فیصدیش نکشید برای ما فریکشن که فریکشنش کتونه هر دیش ده وسط بود. یا اگه اینجا نشته 10 بر 50 فریکشن اثرش انجام داد. و کدام کار خاص نداریم، اسپسیفیک داریم یا ساینتیفیک داریم. مثلا میگیم 10 بتوان 2 تنویر انتخاب میکنیم، میگیم صفراش پاک میکنیم. مثلا این نشته میکنیم 10 102 مثلا یه میم تنامی دور انتخاب میکنیم. دور انتخاب میکنیم. خب کلیک ماده اینجا باشه، میم دسر ساینتیفیک کلیک میکنیم. این عملیه را انجام داد. کنترل ان میگیم که یک شیت دیگه بر ما بده. یا اینجا میگیم دوباره چی نوشته میکنیم اکسل. بر ما اکسل رو باز میکنه. نه بلانک ورکشیت میگیم سر کاندیشنال فارمتینگ. اگر بخوایم یک مقدار یک چیز از 10,000 بالا باشه یا از 10,000 بالاتر یا 20,000 باشه،
از 20,000 پایین تر نباشه. اگه بگیم پایین تر باشه رنگش سرخ بکنه بر ما، یا آبی سیاه باشه، اینو میایم سعی میکنیم کار میکنیم. دایم highlight cells rules. greater than بالاتر باشه از، پایین تر قبول نمیکنه، یا رنگش format cell that are greater than. مثلا اینجا بیم نشته کنیم 10,000 20,000 30,000. اینا قرار انتخاب میکنیم. اینجا بیم در بخش conditional formatting highlight cell rules greater than بالاتر باشه از این قدر، از 30,000 قدر بالاتر باشه، پایین تر نباشه، یا اگه بوده که رنگش برای ما سرخ بکنید. حالا خانه کرد مثلا میگیم 35,000. این مشکل داره، بالاتر انتخاب نمیکنه، پایین تر مشکل نداره. حالا اگه 40,000 بگیم مشکل داره، بالاتر رو برای ما انتخاب میکنه. اگه 30,000 بگیم 30,000 خودش هست، مشکل نداره. میایم یا highlight cell rule greater than چی رنگش کنیم؟ yellow fill with dark yellow text, green fill, light red fill, red text. اینمی کارا رو بر ما انجام میده. پس میایم سر conditional formatting، سر کلیک میکنیم less than پایین تر باشه از، پایین تر رو از 10,000. مثلا میگیم 50,000 600. از 10,000 پایین نباشه دیگه، 11,000 باشه میگیم مشکل نداره. اگر 9,000 بگیم یا پرابلم نداره. اگر 5,000 بگیم این کار را برمو میکنه. between در بین چقدر و چقدر باشه؟ 10,000 و 20,000 باشه. در بینش قبول کنه، دیگهش قبول نکنه. این حالا ایجا نوشته میکنیم 15,000 مشکل نداره. اگه 21,000 آن آقای نوشته بکنیم یا مشکل نداره. اگه دفعه 1,000 نوشته کنیم یا مشکل نداره. اگه 20,000 نوشته کنیم یا نداره. 30,000 10,000 اینه. یا مشکل نداره. equal to مساوی باشه و فقط مساوی باشه و 20,000. فقط 20,000 اگه نشان داد تمام رنگش بر ما سرخ کن. بس text that contains ای کدام کار خاص نمیکنه. edit occurring از طریق می تاریخ بر ما کار میکنه یا نشان میده. duplicate values فقط duplicate یا مساوی بکشه خلاص. ای کدام کار خاص بر ما نکرد. top bottom rules top 10 item. اگه سر ازی کلک بکنیم میگیم 10. اینجا بیایم 10 نوشته کنیم قبول کرد. 15 20 یه هر عدد قبول میکنه. اگه 2,000 بگیم هر عدد قبول میکنه. این فکر کو equal to مساوی است به 10 rules. top 10% 10% ای برعکس فیصد بر ما کار میکنه. 10% بگویم سرخش کرد. 20 بگویم سرخش کرد. از او گرفت ای سرخ کرد. ای رنگ از این سرخ کرد. bottom 10 ایام شد average یا کدام کار نمیکنه. ای برای ما در چیز استفاده میشه. در سمبول ها دیت بار داریم که از تاریخ گریدیانت فل رنگ میده برش یا خودتان کار کنین. و ای کالر اسکیل داریم یا همچنین مثل مور رنگ میده. آیکن ست آیکن ها رو برای ما اگه بخوایم داده میتونیم. اینه اینجا بایم یک چیز نوشته کنیم کدام کار خاص انجام نداد. نیو رول یک رول جدید بر ما میده. کلیر پاکش میکنه، حذفش میکنه. from entire sheet بگویم از این شیت.
from entire sheet. یعنی خودمو اما رنگای سرخ دیدین کلش بر ما گم کرد. کنترل زد. و بعد از او داریم manage rules. میتونیم رولای را که داشته باشیم و manage میکنیم. current picture this worksheet اقدامی ورکشیت باشه و غیره اقدامی ورکشیت. درس امروز موافق می باشه دوستای عزیز. ما را چینل ما را فالو کنین، سابسکرایب کنین، همچنان یوتیوب ما را سابسکرایب کنین، تیک تاک ما را فالو کنین و اینستاگرام ما را فالو کنین. تمامشان به یک نام است. پایین کامنت بانین.